سلام، شما به پادکست قیراس گوش میکنید. قسمت دوم، ساخت زیورآلات با دست. اول یه توضیح کوتاهی میخوام بدم در مورد اینکه برای ساخت زیورآلات روش‌های گوناگونی وجود داره. مثل ریخته‌گری، مثل ساخت زیورآلات با مفتولا یا وصل کردن قطعه‌های آماده به همدیگه یا همون اسمبل کردن و یا اینکه ساخت زیورآلات به صورت کاملا دستی که من توی این اپیزود قصد دارم یکم راجع به این روش باهاتون صحبت کنم که 0 تا 100 ساخت اون زیور با دست انجام میشه. خب حالا اگه فکر میکنین به ساخت زیورآلات با دست علاقه دارین یا مثلا دوست دارین اون کار رو خودتون انجام بدین یا فکر میکنین دوست دارین در موردش بیشتر بدونین، تو این قسمت با من همراه باشین چون میخوام راجع به تمام جزئیاتش و اینکه چطور میشه این کار رو شروع کرد و امکاناتی که لازم داره باهاتون صحبت کنم. اولش ترجیح میدم که یه تعریف کلی راجع به جواهرساز یا همون سازنده زیورآلات دستی و مهارت‌هایی که بهتره که بدونه و یه کلیاتی درباره اون براتون بگم. جواهرساز یا زرگر کسیه که اشیا یا همون آبجکت های عموماً زینتی یا مثلا کاربردی رو با فلز طلا یا فلزات ارزشمند دیگه میسازه. البته الزاماً قرار نیست که این فلزات ارزشمند باشن. زرگر یا همون جواهرساز کسیه که توی جوشکاری یا همون لحیمکاری، اره‌کاری، ذوبکاری، سوهانکاری، فورجینگ، پرداختکاری و خیلی از مهارت‌های دیگه تخصص داره. و باید حتما دست و چشمان قوی داشته باشه و با دقت و ظرافت خیلی زیادی کارشو انجام بده و اشیاء زینتی و کاربردی رو بسازه. حالا در مورد هر کدوم از این تخصصایی که نام بردم به تفصیل در ادامه پادکست براتون توضیح میدم. ولی برای شروع ساخت یه شی یا همون زیور، اون سازنده ابتدا به یه طرح اولیه احتیاج داره که حالا میتونه اونو خودش طراحی بکنه، میتونه از طرح‌های موجود استفاده بکنه یا فرضاً با الهام گرفتن از محیط اطرافش یا طبیعت از یه موضوعی تقلید کنه یا یه طرحی رو از اون موضوع استخراج بکنه که مشابه اون نمونه طبیعی باشه. این طرح میتونه یه طراحی ساده با مداد روی کاغذ باشه یا مثلا یه طرح دارای پیچیدگی‌های خاص خودش توی نرم افزار روی رایانه باشه. ذوبکاری یکی از مهارت‌های خیلی مهمیه که هر زرگری باید بهش مسلط باشه. ذوبکاری برای اینه که اون زرگر قطعات فلز خودش رو بتونه آلیاژ بکنه که توی قسمت قبلی پادکست در مورد آلیاژ کردن و عیار کردن براتون توضیح دادم، به معنی اینکه فلزات دیگه‌ای رو با اون فلز پایه خودش ترکیب بکنه با اندازه‌های مشخص تا کار کردن روی اون فلز براش راحت‌تر بشه. و یا اینکه به واسطه ذوبکاری چند قطعه فلز جداگونه رو با هم ترکیب کنه و یا اینکه یه تیکه فلزی رو که از قبل حالا باهاش چیزی رو ساخته مجدداً ذوب بکنه و از حالت جامد به حالت مایع تبدیل بکنه که این اتفاق به واسطه حرارت دادن به اون فلز رخ میده به طوری که اونو کم کم به نقطه ذوب میرسونه و این عملو توی یه ظرف گرافیتی کروی شکل به نام بوته انجام میده. و بعد از اینکه اون فلز سیال و روون میشه اونا رو توی قالبایی به نام ریژه میریزه تا توی اونجا منجمد بشن و سرد بشن و به صورت یه بلوک یا یه قطعه فلزی به راحتی جدا بشه و بتونه حالا روش کار انجام بده. حالا تا این مرحله جواهرساز یه قطعه یا یک بلوک فلزی داره که اون طرح و زیور خودش رو باید از تو دل اون قطعه بیرون بکشه. منتهای مراتب احتمال اینکه ضخامت اون قطعه یا طول و عرضش به دلخواه جواهرساز نباشه خیلی زیاده. برای همین جواهرساز باید از یک دستگاهی استفاده بکنه به نام چرخ نورد. این چرخ نورد ساختارش به این شکله که حالا پایه هایی داره و خود اون دستگاه از 2 تا غلطک بزرگ تشکیل شده که برای کم کردن ضخامت فلز و اضافه کردن ضخامت به جاش به طول و عرض فلز باید فلزمون رو از زیر اون 2 تا غلطک رد بکنیم یا بهتره بگم از بین 2 تا غلطک رد بکنیم تا ضخامتش کمتر شه و یا به طول اضافه بشه یا به عرض. و جواهرساز باید انقدر این عمل نوردکاری یا اصطلاحاً چرخکاری رو ادامه بده
تا به اون ضخامت دلخواه یا عرض یا طول دلخواه خودش در مورد اون قطعه فلزی برسه. حالا که یه ورقه فلزی آماده داریم، اینجا اگر که طرح ما قراره که 2 بعدی باشه، یعنی همون روی اون صفحه قابل اجرا باشه و قرار نیست که 3 بعدی باشه یا حجمی باشه، میتونیم به واسطه اره‌کاری این طرح رو از توی اون صفحه در بیاریم. و اره‌کاری یکی از مهمترین مهارت‌هاییه که زرگر باید بهش مسلط باشه. و این اتفاق به این صورت میفته که سازنده باید طرح خودش رو روی اون قطعه فلز بچسبونه و به واسطه اره‌مویی جواهرسازی که متشکل از کمان اره و تیغ اره‌ایه که به اون وصل شده، این طرح رو با همون اره‌کاری کردن از فلز جدا بکنه. حالا توی این مرحله اگه قرار باشه که سازنده 2 قطعه فلزی رو به همدیگه وصل بکنه یا به همدیگه بچسبونه، باید از مهارت لحیمکاری یا حالا جوشکاری استفاده بکنه. که حالا من در مورد لحیمکاری در ادامه خیلی دقیق تر توضیح میدم، ولی اینو تا اینجا بدونیم که لحیمکاری یک روشیه برای جواهرساز که میتونه قطعات فلزی خودش رو به واسطه این تخصص یا این مهارت به همدیگه وصل بکنه. تا اینجای کار یه سری ناهمواری ها و یه سری سایش ها روی سطح اون فلز ایجاد شده و برای اینکه جواهرساز این ناهمواری ها رو از روی سطح فلز خودش از بین ببره، باید از سوهان ها، سوهانچه ها و سنباده ها استفاده بکنه و مهمتر از اون باید روی مهارت سوهانکاری خیلی قوی باشه و به واسطه این ابزارالات و این مهارت سطح فلز خودش رو صیقلی بکنه. بعد از مرحله سوهانکاری دستی ما میتونیم روی اون قطعه فلزیمون کارهای زیادی برای تمیزتر شدنش انجام بدیم، مثل پوستکاری، پرداختکاری، پولیش کردن، که البته بهتره که اینا رو با دستگاه‌های مخصوصش انجام بدیم که خب خیلی از افراد توی کارگاه‌های خونگیشون ترجیح میدن که دستگاهشون نداشته باشن و این کار رو به بیرون میسپرن و همینطور آبکاری که مرحله بعدی پوست و پرداخت هستش رو میسپرن تا کسانی که بیشتر روی این زمینه تخصص دارن براشون انجام بدن. البته اینو حتما باید ذکر بکنم که اینو در مورد کارگاه‌های خونگی میگم. کارگاه‌های بزرگتر و مستقل‌تر خودشون سیستم شستشو، آبکاری و حالا پوست و پرداخت رو توی کارگاهشون دارن. بعد از آبکاری و تمیزکاری هم میرسیم به مرحله مخراجکاری که اگر شما زیورتون قرار روش سنگی سوار بشه، حالا چه سنگ قیمتی چه سنگ نیمه قیمتی، باید از تخصص مخراجکاری استفاده بکنین که این تخصص به معنی سوار کردن سنگ بر روی زیور هستش، که البته الزامی وجود نداره که هر زرگر یا جواهرسازی خودش به مخراجکاری مسلط باشه و این یه تخصص کاملا جداگونه است و مخراجکارای بسیار ماهری رو ما داریم که اون فرد جواهرساز میتونه زیورش رو به مخراجکار بسپره تا براش سنگش رو سوار بکنه. البته میگم بازم احتمال این که اون زرگر خودش دوست داشته باشه مخراجکاری رو یاد بگیره و سنگهاش رو هم خودش سوار بکنه روی زیورش هم خیلی زیاده و چه بهتر که خودمون 0 تا 100 کار رو از بر باشیم. خب این توضیحاتی که من تا اینجا در مورد ساخت دستی دادم، میشه گفت که مهارت‌های خیلی تخصصی تری در مورد ساخت دستی هستن. البته کارهای دیگری رو هم میشه در مورد ساخت دستی انجام داد، مثل ساختن زیورآلات مفتولی که شما میتونین فقط با داشتن چند تا انبر و مفتول‌ها این زیورآلات رو بسازین و همینطور زیورآلات اسمبل کردنی یا وصل کردنی که باز هم به چند تا انبر احتیاج داره و اینکه قطعات آماده‌ای رو توی بازار میفروشن که شما میتونین با وصل کردن اون قطعه‌های آماده به هم دیگه گوشواره، انگشتر، گردنبند و انواع زیورآلات رو شکل بدین. به جز اینهایی که گفتم هم شما میتونین از روش‌های متفاوت دیگه‌ای برای ساخت زیور استفاده بکنید، مثل ساخت زیورآلات رزینی یا ساخت زیورآلات به واسطه مواد دورریختنی حتی، و ساخت زیورآلات با وسایل بازیافتی، ضایعات و همینطور تبحر خیلی بهتری که وجود داره ساخت زیورآلات با چوب، رزین و خیلی دیگه از این موارد. ولی خب این توضیحاتی که من تا اینجا دادم در مورد ساخت دستی به واسطه اره‌کاری، لحیمکاری، چرخکاری و تخصصهای اصلیه که سازنده برای شروع باید داشته باشه.
یه نکته کوچیکی رو لازم میدونم که بهش اشاره بکنم. اونم اینه که در مورد قسمت طراحی که توی مراحل اولیه براتون گفتم، بهتره بگم که طراحی به چند بخش تقسیم میشه. طراحی و ایده پردازی به صورت دستی، طراحی به واسطه نرم افزارهای 2 بعدی و 3 بعدی مثل فتوشاپ، ایلاستریتور، 3D Max، راینو، میتریکس، زیبراش، کورل و خیلی از نرم افزارهای دیگه. و بجز اینها یه روش دیگه‌ای وجود داره که شما میتونین طرح اولیه‌تون رو به صورت یک تکه وکس خودتون با دست ایجاد بکنین و اون رو وارد مرحله ساخت بکنین. و این به این صورت هستش که تکه وکس های آماده ای رو که در بازار میفروشن رو شما خریداری میکنین و با ابزارهای کاهنده بخش‌های از اون رو به صورت کاهشی حذف میکنین تا به اون طرح نهایی که مد نظرتونه برسین، که البته اینا همه به صورت کلی اینجا مطرح میشه تا بعداً اینا رو به صورت جزئی و تفصیلی با همدیگه در موردش صحبت بکنیم. خب تا اینجا یه سری اطلاعات کلی در مورد تخصص زرگری و ساخت زیورآلات با دست به دست آوردیم. حالا من فکر میکنم که خوب باشه یکم در مورد تاریخ ساخت زیورآلات با دست صحبت بکنیم. باید بگم که از آغاز بشریت تا الان انگیزه‌های متفاوتی مثل تفاخر، پایگاه اجتماعی، دین، زینت، باورهای مذهبی و آیینی و خیلی چیزای دیگه انسان رو به استفاده از زیورآلات واداشته. برای مثال انسان‌های اولیه از تراشه‌های استخوان گیره‌هایی می‌ساختن شبیه به سوزن و از اونا به عنوان جواهر و زیورآلات استفاده می‌کردن. در دوران ماقبل تاریخ ساخت زیورآلات با استفاده از صدف و پوسته ها مثل صدف حلزون یا پوسته تخم شترمرغ انجام می شده. بعدها سازنده های زیورآلات از استخوان و دندان حیوانات و سنگ ها برای این کار استفاده می کردن. یا مثلا مصریان قدیم با استفاده از سنگ های قیمتی گردنبندهای سنگین گوهرنشانی رو به صورت تاج سرنایی برای استفاده روی کلاهگیسا می ساختن. اونا ضمن ساخت جواهراتی که مختص به فراعنه و طبقه ثروتمند بوده، یه سری زیورهایی رو هم برای طبقه متوسط و فرودست جامعه می ساختن و میشه گفت که جواهرات ارزان قیمتی می شده. با پیشرفت بشر و تقسیم کار به مشاغل مختلف این امکان به وجود میاد که هر کس بیش از حد نیاز خودش تولید کنه. پیشرفت بیشتر روش‌های فلزکاری و افزایش تنوع روش‌های صنعتگری باعث میشه که این تخصص رشد بکنه و صنعتگران و فلزکارایی به وجود بیان که تخصصشون ساخت زیورآلات و وسایل تزئینی از طلا، نقره، مس، برنز و آهنه. حالا فلزاتی که امروزه سازنده ها و زرگرها ازش استفاده میکنن برای ساخت زیورآلات طلا، نقره، پلاتین، پالادیوم، برنج و برنز یا همون مفرق هستش که این برنز یا مفرق میشه گفت آلیاژی از مس و قلع هستش. خب حالا فکر میکنم وقتش رسیده که در مورد این صحبت کنم که شما محیط کارتون باید چجوری باشه و از کجا میتونین کار رو شروع بکنین. اینو بدونین که برای شروع لازم نیست حتما یک کارگاه مجزا داشته باشین و شما میتونین با یک میز کار از یکی از اتاقای خونتون شروع بکنین و بعدها اگر خواستین کارتون رو گسترش بدین یک کارگاه مستقلی رو به این کار اختصاص بدین. حالا یه توضیح کوتاهی بدم در مورد اینکه محیط کارگاه به چه چیزهایی احتیاج داره. توی یک کارگاه شما مهمتر از هر چیز به یک میز کار مناسب این کار احتیاج دارین. به یک نت چرمی احتیاج دارین که قطعه چرمی هست که زیر میز کار نصب میشه. کف کارگاه شما باید حتما با یک سری توری‌های مشبک کفسازی بشه تا اگر خورده‌هایی از اون فلزی که دارین روش کار میکنین روی زمین ریخت
به واسطه کفش افرادی که وارد اونجا میشن و خارج میشن بیرون نره و این توری اونا رو تو خودش نگه داره. شما به بوته، دست بوته و ریژه احتیاج دارین که توی قسمت ذوبکاری در موردش توضیح دادم. حتما به عینک ایمنی ذوب احتیاج دارین و ترازو و نور مناسب یا چراغ مطالعه پرنور یکی از موارد مهمیه که توی محیط کارگاه باید رعایت بشه. یک سری دستگاه‌های اولیه‌ای که لازمه توی هر کارگاهی باشه این دستگاه‌ها هستن. چرخ نورد که دستی و برقیش هر دو وجود دارن. دستگاه اولتراسونیک که برای شستشو استفاده میشه. دستگاه فرز که احتمالاً اسمش رو توی صنعت‌های دیگه شنیدین و به واسطه سرفرزهای مختلف میشه روی زیورآلات ازش برای برش دادن، شیار در آوردن و خیلی از کارهای دیگه استفاده کرد. دریل یکی دیگه از این دستگاه هست که استفادهش خالی از لطف نیست. موتور پرداخت هم که توی قسمت قبلی بهش اشاره کردم که خوبه که آدم توی کارگاهش داشته باشه. حالا این چیزایی که تا اینجا گفتم بیشتر به درد کسایی میخوره که بخوان یه کارگاه مستقلی رو برای خودشون راه اندازی بکنن. اما اگه شما بخواین فقط با یک میز کار توی خونه خودتون یا توی اتاق خودتون کارتون رو شروع بکنین، به واسطه این ابزارالاتی که از اینجا به بعد نام میبرم هم میتونین ساخت رو شروع کنین. البته که اون کسانی که کارگاه هم دارن باز به این ابزار احتیاج دارن. این ابزار شامل اینها میشن: همون سوهان‌ها و سوهانچه‌هایی که نام بردم، کمان اره و تیغ اره‌هایی که با سایزهای مختلف وجود دارن، گیره‌های رومیزی برای بستن چیزهای مختلف روی میز، انبردست‌های متنوع مثل دم باریک، دم پهن، دم مفتول، انبردست، چنگچین، سیمچین و خیلی انبردست‌های دیگه. قالب خوشه و سنبه‌ها که استفادهش برای کاسکاری کردن هستش، یا بهتره بگم برای اینکه شکل کروی به اون قطعه فلزیتون بدین. ابزار حدیده که با حفره‌های بسیار زیاد در سایزهای مختلفی که داره شما میتونین مفتولهای فلزی خودتون رو از داخلش بارها و بارها رد بکنین تا قطر مفتولتون رو یا اون سیمتون رو کمتر بکنین و اون رو نازکتر کنین. قیچی‌های متنوعی توی کارگاه یا روی همون میز کارتون احتیاجی که داشته باشین که یکی از مهمترین اون قیچی‌ها قیچی قمی هستش. کولیس که یه ابزاری برای اندازه‌گیری قسمت‌های مختلف زیور مثل فرضاً اندازه‌گیری کردن عمق یک کار یا اندازه‌گیری کردن فضای داخلی یک رینگ کاربرد داره. تخت پیشکار یا دماغه اره‌کاری که یک فضایی رو به شما میده یا یک تکیه‌گاهی به شما میده که قطعه فلزیتون رو روی اون قرار بدین و به واسطه اون اره‌کاریتون رو راحت‌تر انجام بدین. دماغه سوهانکاری یکی دیگه از این ابزار هست که معمولاً پیچ میشه به میز شما و اون کمکتون میکنه تا قطعه فلزیتون رو روش قرار بدین و سوهانکاری رو خیلی راحت‌تر انجام بدین. میل نمره یا حلقه نمره که توی سایز کردن انگشتر بهتون کمک میکنه تا دقیقاً سایز انگشتری که میخواین رو بسازین. فرشه های متفاوتی هستن که توی بخشای مختلف ساخت به هر کدومشون احتیاج پیدا میکنین. چفت یا پنس یکی از ابزارهای خیلی مهمیه که هر زرگری باید داشته باشه که برای جابجا کردن قطعه‌های فلزی کوچیک و بزرگ و از اون مهمتر برای مرحله لحیمکاری بهش احتیاج داره. چکش‌های متفاوتی هستن که لازمه داشته باشیمشون که یکی از مهمترین های اونا چکش تخم مرغیه. سنباده های مختلفی هستن که باید اونا رو داشته باشیم و سنباده ها به زبر و نرم تقسیم میشن و هرچی عدد این سنباده ها پایین تر باشه این سنباده ها زبرترن و هرچی عددش بالاتر باشه مثلا 800 سنباده های ما نرمتر هستن. تخت نسوز یه تخته‌ایه که ما روی میز کارمون قرار میدیم و قطعه‌های فلزیمون رو روی اون قرار میدیم و جوشکاری و لحیمکاری میکنیم. یعنی ما مستقیما حرارت رو به میز کار وارد نمیکنیم بلکه حرارت رو روی اون تخت نسوز میدیم تا یه موقع میزمون آسیب نبینه. موم عسلی هم یکی از چیزایی که ما بهش احتیاج داریم و معمولاً برای نرم کردن اون
تیغه های اره‌مون ازش استفاده میکنیم و بعد از یه مدتی اره کاری کردن یکم از اون موم رو به اره‌مون، به اون تیغ اره‌مون در واقع میزنیم تا نرمتر بشه و بهتر عمل اره کاری رو انجام بدیم. و یه سری چیزای دیگه هم هستن مثل سوال جمع کن یا همون وسیله‌ای که در واقع خورده های فلزمون بعد از اره کاری رو باهاش جمع میکنیم، یا کاسه مسی، یا یه سری پودرهای مخصوص جواهرسازی، چند تا کاسه های کوچیک روحی، وسیله های مثل سندونچه، تیغ و دست تیغ، ذره‌بین، پرگار، مداد، خطکش، چسب‌های مختلف و یه سری اسیدهای مخصوص این تخصص که ما بهشون احتیاج داریم. ولی خب خیلی در موردشون توضیح نمیدم چون هر کدومشون خیلی طولانی میشه مبحثش. ولی از همه اینا مهمتر، ما توی کارگاهمون یا کنار میز کارمون حتما به یک ایستگاه جوشکاری یا همون حرارت دادن احتیاج داریم که میتونیم این حرارت دادن رو با روش‌های مختلفی انجام بدیم و دستگاه‌های مختلفی برای این کار وجود داره. مثلا یکی از این دستگاه‌ها دمبری هستش که یه دستگاهیه که با بنزین کار میکنه و بهتره بگم که دستیه، یعنی با عملکرد خود انسان این انرژی رو تأمین میکنه و شما باید به صورت پدالی بارها با پاتون به اون ضربه بزنین تا اون نیروی مورد نیازش رو بگیره و حرارتش رو ایجاد بکنه. یا یک سری فندک‌های جوشکاری هستن که رومیزی‌ان و هی باید گازشون تمدید بشه و خب اون عملکرد لازم برای جوشکاری‌های طولانی رو ندارن. و چیزهای دیگه هستن مثل سرپیک هایی که به گازهای پیکنیکی وصل میشن و میشه باشون جوشکاری رو انجام داد. یا از اونا بزرگتر و قوی‌تر دستگاه هواگاز هستش که یک کپسول گاز و یک کپسول اکسیژن به همدیگه وصل میشن و در نهایت با 2 شلنگ به یک سرپیکی وصل میشن که با اون سرپیک ما عمل حرارت دادن رو انجام میدیم. ولی در نهایت باید بهتون بگم که در بین همه این ابزارهایی که نام بردم، مهمترین چیزهایی که شما برای شروع بهشون احتیاج دارین یه میزه کار خیلی مناسب و دقیق این کار هستش و همون کمان اره و تیغ اره های مختلف و همین ایستگاه جوشکاری که بهتون گفتم که حالا میتونه هر کدوم از اینها باشه، همینطور تخت پیشکار و دماغه اره کاری، دماغه سوهان کاری که شما برای شروع حتما باید اینا رو داشته باشین و باقی چیزها رو میتونین به مرور تهیه بکنین. حالا من اون اول که براتون توضیح دادم که شما برای شروع کارتون باید فلزتون رو خودتون ذوب کاری بکنین و بعد توی ریژه بریزین تا منجمد و سرد بشه و بعد نورد کاری بکنین و وارد مرحله ساخت، حالا اره کاری یا جوش کاری بکنین، این برای کسایی خیلی راحت تره که دارن توی کارگاه خودشون کار میکنن یا توی خونه یا فضای مختص این کار رو اختصاص دادن. ولی اگر دارین فقط روی یک میز کارتون رو شروع میکنین، حتما لازم نیستش که اون قطعه یا ورقه فلزیتون رو از صفر خودتون آماده بکنین. باید بگم که توی بازار یه سری ورقه های آماده فلزی وجود داره و همینطور یه سری مفتول های فلزی وجود داره و حتی بعضن تسمه های کوچیکتر توی ابعاد کوچیکتری هستن که شما میتونید اونا رو آماده تهیه بکنین که مس و نقره و برنج و طلا و همه این متریال ها به صورت ورقه های مشخص شده توی ابعاد مشخص شده وجود دارن که میتونید اونا رو تهیه بکنین و دیگه درگیر این مراحل اولیه نشین و از ابتدای کار طرحتون رو روی اون فلزتون بچسبونین و شروع کنین اره کاری یا جوش کاری کردن. خب توی قسمت قبلی براتون از اهمیت زیاد میزه کار حرف زدم و فکر میکنم خوب باشه که جزئیات مهم این میزه کار رو بهتون بگم تا بدونید که برای تهیهش باید چه نکاتی رو رعایت بکنید. برای شروع کار یه میز 60 در 80 سانتی متری برای کار شما کافیه. ولی خب مهمتر از اون ارتفاع استانداردیه که شما باید برای میزتون رعایت بکنید. و این ارتفاع اینطوریه که از سطح میز تا کف زمین رو باید ارتفاعش رو حدوداً 80 تا 90 سانتی متر در نظر بگیرید.
بعضیا نظرشون اینه که میزای چوبی سنگین خیلی میتونن برای کار ما مناسب باشن. البته خیلی هم پیشنهاد میکنن که میزتون رو با اسکلت فلزی و سنگین بسازین که توی حین اره‌کاری و این کارها تکون نخوره. البته توجه بکنین که اگر دارین میز چوبی میسازین باید در مورد بخش حرارت دادن خیلی احتیاط بکنین و حتما حالا آجرها یا همون تخت نسوزها رو روش چیدمان بکنید تا به اون چوب میزتون آسیبی نرسه. باید اینو بگم که وقتی میخواین قسمتی که صندلی رو قرار میدین رو مشخص بکنید باید اون رو دقیقاً وسط میزتون در نظر بگیرید و اون قسمت میانی میزتون رو دقیقاً وسط میز رو به صورت یک نیم دایره روی میز، روی سطح میز خالی بکنید که یه فرو رفتگی ایجاد بشه تا شما بتونین تخت پیشکارتون رو اونجا نصب کنین و یه جورایی خود زرگر که روی صندلی میشینه به سمت جلو خودش رو هل میده و توی اون نیم دایره قرار میگیره. اینطوری خیلی بیشتر روی اون عمل کرده اره‌کاریش مسلط میشه و کارش خیلی آسون تر میشه. یکی دیگه از مزایایی که این نیم دایره برای اون زرگر داره اینه که زاویه دسترسیش به هر ابزاری که روی میزش وجود داره خیلی بهتر میشه. یعنی با هر چرخشی به راست و چپ میتونه به راحتی اون ابزاری که روی میز داره رو برای خودش برداره و استفاده بکنه. توی قسمت‌های قبلی یه اشاره کوچیکی کردم به اون قطعه چرمی که باید زیر میز نصب بشه که بهش نت چرمی میگن. حالا الان بهتر براتون توضیح میدم. این نیم دایره‌ای که گفتم باید روی میز ایجاد بشه، باید شما از قسمت زیرین میز و دقیقاً از اون نیم دایره یک قطعه چرمی وصل بکنید تا وقتی میخواین بشینین اونجا و کار بکنین این قطعه چرمی رو بردارین روی پاتون بندازین و عملکرد دستتون باید طوری باشه که دقیقاً بالای اون چرم قرار بگیره. یعنی شما در حین اره‌کاری اگر هر خورده‌ای از این فلزات بخواد روی زمین بریزه، قبل از اینکه به زمین برسه میرسه به اون قطعه چرمی و همونجا باقی میمونه تا بعد که شما بخواین کارتون رو تموم بکنین میتونین با یه سری فرچه های مخصوص این خورده ها رو که اصطلاحاً توی کار بهشون میگیم سواله، یا چیزایی که براده های فلزی که در انتهای کار باقی میمونه، اونا رو به راحتی با فرچه بر میدارین و جدا نگهداری میکنین تا بعداً میتونین اینا رو ذوب بکنین مجدد و ازشون توی کار استفاده بکنین. پس اینو به خاطر داشته باشین که داشتن یه نت چرمی یا همون قطعه چرمی زیر اون نیم دایره میز کار شما خیلی مهمه، چون وقتی دارین با فلزات ارزشمند خصوصا کار میکنین مثل طلا و نقره، این براده ها خیلی مقدارشون زیاد میشن و این براده ها رو اگه بخواین از دست بدین شما رو خیلی زیاد متضرر میکنه. ولی اگه همه اونا رو جمع آوری بکنین و در طول زمان اونا رو ذوب بکنین و دوباره وارد چرخه کارتون بکنین، شما تقریبا میشه گفت که هیچ دورریزی ندارین و تمام موارد مصرفیتون به کارتون دوباره برمیگرده. البته در حال حاضر خیلی از افراد ترجیح میدن که به جای اون نت چرمی از یه سری کشوهای مخصوصی استفاده بکنن. یعنی توی طراحی میزشون سفارش میدن که یک سری کشوهای مخصوصی رو زیر اون قسمت نیم دایره میز طراحی بکنن که هر زمانی که میخوان اره‌کاری رو شروع بکنن کشو رو به سمت خودشون یعنی به بیرون میکشن و اره‌کاری رو شروع میکنن و همه اون سوالاتی که بهتون گفتم داخل کشو میریزه که خب این دیگه راحت تر شدنش بابت اینه که هر بار مجبور نیستن که از روی نت چرمی با فرچه این براده ها رو جدا بکنن و کنار بذارن. میتونن هر بار بعد از اتمام کار کشو رو مجدد به داخل و در واقع زیر میز فشار بدن یا هل بدن و این سوالات همونجا باقی میمونه تا بعدن هر موقع که دلشون خواست اونا رو دوباره جمع میکنن و وارد ذوب کاری میکنن. یکی از کارهایی که به شما کمک میکنه تا میز کاملتری رو برای خودتون داشته باشین اینه که فرضاً اگر شما میزتون چوبیه، یک تخته چوبی مستطیل شکلی رو سفارش بدین تا از سطح میزتون به سمت سقف بسازن و وصل بکنن به اون میز شما تا این به صورت یه دیواره عمل بکنه که شما بتونین حالا به واسطه میخایی که به اون دیواره میزنین ابزارالاتتون رو به طور مرتب و منظم به اونجا آویزون کنین. خب برای گوشه های میز شما باید یه سری کارهایی رو انجام بدین.
مثلا به یکی از گوشه‌های میزتون باید یه پایه‌ای رو وصل بکنین تا اگر اون دستگاه فرزی که براتون توی قسمت قبلی که در مورد ابزار صحبت میکردم توضیح دادم، اگر اون دستگاه فرزتون به صورت آویزی هسته، شما این پایه رو وصل میکنین تا اون فرز آویزی شما به اون پایه وصل بشه یا آویزون بشه اصطلاحاً و به راحتی بتونین با دستگاه فرزتون دائما کار بکنین. یکی دیگه از گوشه‌های میزتون رو باید به یک چراغ پرنور اختصاص بدین تا دقت کارتون رو بالا ببره. حالا برای انتخاب صندلیتون باید اینو بدونین که صندلیتون باید خیلی مناسب میز کارتون باشه، یعنی اشلی که شما باید باهاش صندلیتون رو بسنجین میز کار شماست. و البته باید نسبت به قد شما هم از ارتفاع مناسبی برخوردار باشه. بهتره بگم که صندلی هایی که قابلیت تنظیم ارتفاعشون رو به صورت دستی دارن میتونن گزینه مناسبی برای شما باشن. البته در صورتی که شما مراقب اون لایه پلاستیکی که روی اون صندلی کشیده شده باشین تا موقع جوشکاری و حرارت دادن اتفاقی براش نیفته یا خدای نکرده آتش سوزی رخ نده. همونطوری که گفتم اگر قرار باشه که با یه میز توی خونه کار بکنید، همین میز کار کوچیک و صندلی و یه سیستم حرارت دهی مثل همون دنبوری و اسمیتی که بهتون گفتم و کمانره و انبرها و سوهانها و حدیده و میل نمره و همون تخت نسوز و یه سری ابزارهای جزئی برای شما کافیه. اما اگه به فکر راه انداختن کارگاه هستید، باید حتما دستگاه‌های چرخ نورد و موتور پرداخت و سیستم هواگاز و دستگاه اولتر و بخار و دریل هم در نظر داشته باشین و توی کارگاهتون تهیه کنین. و در مورد محیط کارگاه، شما باید حتما برای کف کارگاهتون همونطوری که گفتم از کفپوش‌های مناسبی استفاده بکنید. این کفپوش‌ها مناسب کارگاه‌های طلاسازی هستند و دارای توری‌هایی هستند که حفره‌های بزرگ و عمیقی دارن و این سواله‌هایی رو که بهتون گفتم و توی خودشون نگه می‌دارن تا از کارگاه بیرون نرن و شما بتونید اونا رو وارد چرخه استفاده مجدد بکنید. یه نکته مهم دیگه‌ای که در مورد کارگاه وجود داره اینه که توی کارگاه‌های طلا و جواهرسازی حتماً باید از دمپایی و یه لباس مشخص برای پوشیدن فقط توی اون کارگاه استفاده بشه. به خاطر اینکه اگه قرار باشه هر کسی با لباس و کفش خودش که وارد کارگاه میشه از کارگاه بیرون بره، ممکنه اون سواله هایی که توی حین کار به لباسش چسبیده رو هم با خودش بیرون ببره که حالا این بیشتر در مورد طلا ما رو نگران میکنه که اون خرده ها و سواله های طلا از کارگاه خارج بشه و اون کارگاهدار رو متضرر کنه. به همین خاطر لباس های کاری که شما باید در نظر بگیرین برای کارگاهتون باید دائما توی کارگاه بمونن که البته هر چند وقت یه بار اونا در نهایت سوزونده میشن و اون فلز باقی مونده بعد از اون احتراق به دست میاد و وارد چرخه میشه. توی کارگاه باید حتما از سیستم تهویه مناسبی استفاده بکنید. همچنین اگه توی کارگاهتون از فلزات گرانبها برای ساخت استفاده میکنین، پیشنهاد میکنم که از سیستم امنیتی مناسب، گاف صندوق، دوربینای مداربسته، دربهای ضد سرقت و قفل‌های محکم استفاده کنید. حالا یه سری نکات ایمنی رو بهتون میگم که چه بخواین تو خونه کار بکنین و چه توی کارگاه به دردتون میخوره. جعبه کمک‌های اولیه از ملزوماتیه که شما باید حتما کنار کارتون داشته باشین. کپسول آتش نشانی هم از واجباته. مواد شیمیایی و اسیدهای خطرناکی که خب توی هر سیستم کاری طلا جواهری استفاده میشن رو باید یادتون باشه که نزدیک آتش و حرارت قرار ندین. حتما یادتون باشه که همونطوری که گفتم از سیستم تهویه مناسب استفاده کنین. از دستکش‌های مخصوص و عینک‌های جوشکاری حین کار استفاده کنین. یه سری پیشبندهای مخصوصی وجود دارن که استفاده از اونا در حین کار خالی از لطف نیست. همچنین اینو بهتون بگم که به دیگران تذکر بدین که وقتی دارین کار میکنین، مخصوصا دارین با آتش و حرارت کار میکنین، مزاحم شما نشن و حواستون رو پرت نکنن. حین کاری که با آتش دارین انجام میدین، هر نوع مواد سوختنی رو باید از خودتون دور بکنین. یعنی قبل از اینکه اصلا کار با آتش و حرارت رو شروع بکنین، حتما اطراف اون محیط رو چک بکنین تا یه موقع چیز پلاستیکی یا چوبی نباشه که موجب آتش سوزی بشه.
همیشه کپسول گازتون رو روی زمین قرار بدین و روی میز قرار ندین. یه نکته دیگه‌ای که وجود داره اینه که مرتب بودن و تمیز بودن کارگاه همیشه به شما کمک میکنه تا از هر نوع خطری دور باشین و احتمال ریسک و اتفاقات عجیب و غریب افتادن توی کارگاه رو برای شما خیلی کم میکنه. خب حالا همه این چیزهایی که تا اینجا گفتم در مورد کار ساخت زیورآلات به صورت دستی هستش و یه بیسی در مورد این کار رو من بهتون گفتم که البته با یه سری کارهای کوچیک، یه سری تکنیک‌های کوچیک که البته هر کدوم از این تکنیک‌هایی که براتون نام میبرم خودشون دنیای بزرگی رو دارن و یه هنر خیلی خاصی محسوب میشن. ولی شما اگه هر کدوم از اینها رو بلد باشین و به کارتون اضافه بکنین میتونه کار شما رو خیلی متمایز بکنه. مثل چی؟ مثل فنونی مثل میناکاری، معرق، خاتم، قلمزنی، ملیله کاری، فیروزه کوبی و پتینه کاری که هر کدوم از اینا میتونه به عنوان یک زینت روی اون قطعه فلزی شما استفاده بشه. به جز اینا هم شما برای اینکه یک سری قطعاتی رو به اون فلزتون اضافه بکنین میتونین از یه سری متعلقات مثل همونطور که گفتم سنگای قیمتی و نیمه قیمتی استفاده بکنین. میتونین از بندای چرمی و نخی استفاده کنین. میتونین از تکه های بافت شده استفاده کنین و اونا رو وصل بکنین به قطعه های فلزی. میتونین از تکنیک‌های مکرمه دوزی، سوزن دوزی، درباری دوزی هم استفاده بکنین و کارتون رو متفاوت بکنین. خب برای جمع‌بندی باید بگم که همین تخصصایی که نام بردم مثل اره‌کاری، جوشکاری یا همون لحیمکاری، مفتولکاری، خمکاری، سوهانکاری، فورجینگ که یه تخصص مهمیه که بعدها توی یه اپیزود دیگه براتون کامل توضیح میدم، پرداختکاری، ذوبکاری و خیلی از فنون دیگه که توی این اپیزود براتون توضیح دادم میتونن به شما کمک بکنن تا زیورهای بسیار زیادی بسازین، مثل انگشترها، گردنبند، دستبند، گوشواره‌ها، سنجاق سینه و خیلی چیزهای دیگه. و این رو حتما باید بهتون بگم و حتما هم خودتون میدونین که ساخت دستی و کار دست و زیورآلاتی که با دست 0 تا 100 ساخته میشه از ارزش بسیار زیادی برخورداره. ممنون که تا اینجا منو همراهی کردید. برای ارتباط با من میتونید به صفحه اینستاگرام قیرات پادکست مراجعه کنید. امضا آیدا ایوززاده.